سلام به دوستداران اندیشه و تفکر، سخنان تأمل برانگیز و پندآموز از دکتر علی شریعتی که زندگی ما را تغییر می دهد. هرگز از کسی که همیشه با من موافق بود چیزی یاد نگرفتم. مادرم می گفت عاشقی یک شب است و پشیمانی هزار شب. هزار شب است پشیمانم که چرا یک شب عاشقی نکردم. بزرگترین اقیانوس آرام است، آرام باش تا بزرگترین باشی. جامعه دو طبقه دارد، طبقه‌ای که می‌خورد و کار نمی‌کند، طبقه‌ای که کار می‌کند و نمی‌خورد. چقدر دوست دارم این سخن مسیح را. از راه‌هایی می‌روید که روندگان آن بسیارند، از راه‌هایی بروید که روندگان آن کمند. زنده بودن را به بیداری بگذرانیم که سال‌ها به اجبار خواهیم خفت. خدایا سرنوشت مرا خیر بنویس تا هرچه را که تو دیر می‌خواهی زود نخواهم و هرچه را که تو زود میخواهی دیر نخواهم. مارکیس میگوید رفیق نانت را خودت بخور، حرفت را من میزنم. فاشیست میگوید رفیق نانت را من میخورم، حرفت را هم من میزنم و تو فقط برای من کف بزن. اسلام حقیقی میگوید نانت را خودت بخور، حرفت را هم خودت بزن و من فقط برای اینم که تو به این حق برسی. اسلام دروغین میگوید تو نانت را بیاور و به ما بده و ما قسمتی از آن را جلوی تو می اندازیم، اما آن حرفی را که ما می گوییم بزن. آنجا که چشمان مشتاقی برای انسان عشق می ریزد، زندگی به رشک کشیدنش می ارزد. تو هرچی می خواهی باش، اما آدم باش. چقدر نشیدنها و نشناختنها و نفهمیدنها است که به این مردم آسایش و خوشبختی بخشیده است. مگر نمی دانی بزرگترین دشمن آدمی فهم اوست؟ پس تو می توانی خر باش تا خوش باشی. برای خوشبخت بودن به هیچ چیز نیاز نیست جز به نفهمیدن. به سه چیز تکیه نکن: غرور، دروغ و عشق. آدم با غرور می تازد، با دروغ می بازد و با عشق می میرد. وقتی کبوتری شروع به معاشرت با کلاغ‌ها می کند، پرهایش سفید می ماند ولی قلبش سیاه می شود. دوست داشتن کسی که لایق دوست داشتن نیست اسراف محبت است. خدایا چگونه زیستن را به من بیاموز، چگونه مردن را خود خواهم آموخت. زندگی چیست؟ نان، آزادی، فرهنگ، ایمان و دوست داشتن. دلهای بزرگ و احساسهای بلند عشقهای زیبا و پرشکوه می آفریند. اکنون تو با مرگ رفتی و من اینجا تنها به این امید دم می زنم که با هر نفس گامی به تو نزدیکتر می شدم. این زندگی من است. وقتی خواستم زندگی کنم راهم را بستند. وقتی خواستم ستایش کنم گفتن خرافات است. وقتی خواستم عاشق شدم گفتن دروغ است. وقتی خواستم گریستن گفتن دروغ است. وقتی خواستم خندیدن گفتن دیوانه است. دنیا را نگه دارید، می خواهم پیاده شدم. اگر قادر نیستی خود را بالا ببری، همانند سیب باش تا با افتادنت اندیشی را بالا ببری. جهان را ما نه آنچنان که واقعا هست میبینیم، جهان را ما آنچنان که ما واقعا هستیم میبینیم. خداوندا نمیدانی که انسان بودن و ماندن در این دنیا چه دشوار است؟ چه زجری میکشد آن کس که انسان است و از احساس سرشار است؟ مهربانی جاده است که هرچه بیش میروی خطرناکتر میگردد. وقتی هیچ مشکلی سر راهم نبود، میفهمم راهم را اشتباه رفتم. خدایا دل مرا انقدر صاف بگردان تا قبل از پایین آمدن دستم دعایم مستجاب گردد. دستانم بوی گل میداد، مرا به جرم چیدن گل محکوم کردن، نگفتن که شاید گلی کاشته است. پیروزی یک روزه به دست نمی آید، اما اگر خود را پیروز بشماری یک بار از دست می رود. وارد کردن علم و سرعت در اجتماع بی ایمان و بدون ایدولوژی مشخص همچون فرو کردن درخت‌های بزرگ و میوه‌دار است در زمین نامساعد. فلسفه زندگی انسان امروز در این جمله خلاصه می شود: فدا کردن آسایش زندگی برای ساختن وسایل آسایش زندگی. خدایا عقیده من را از دست عقده هم مصون بدار. پیش از اینکه بیاندیشی که چه میگویی، بیاندیش که چه میگویم. اگر توانستی نفهمی، میتوانی خوشبخت باشی.
نمیدانم که در طرح خدا من چه نقشی دارم و چه سرنوشتی، ولی اینقدر مطمئنم که بی هیچ نیست. ترجیح میدهم با کفشیم در خیابان راه برم و به خدا فکر کنم تا اینکه در مسجد بنشینم و به کفشیم فکر کنم. عید ما روزی است که آذوقه یک سال دهقانی مصرف یک روز اربابی نشود. دیروز همسایم از گرسنگی مرد، در عزایش گوسفندها سر بریدند. روزگاری است که شیطان فریاد میزند آدم پیدا کنید، سجده خواهم کرد. به آن که اعتراض میکند که چرا دانشجویان دست میزنند و صلوات نمیفرستند، میگویم صلوات نفرستادن جوانان گناه توست، چرا که خود میدانی صلوات را به چه صورتی درآوردی و برایش چه مصرفهایی درست کردی. دیگه این که تا شخصیت گندهی وارد مجلس شده است صلوات فرستادی، مصرف دیگرش حرکت تابوت و جنازه است در میان زندگان، و مصارف دیگر پای کشیدن یک منبری و مسخره کردن کسی. این هاست مصارفی که تو برای صلوات ساخته ای. دکتر علی شریعتی متولد 2 آذر 1312، در گذشته 29 خرداد 1356، نویسنده، جامعه شناس و پژوهشگر دینی معروف اهل ایران است. او از مبارزان و فعالان مذهبی و سیاسی و از نظریه پردازان انقلاب اسلامی ایران بود. شریعتی نگرشی نوین به تاریخ و جامعه شناسی اسلام عرضه کرد. او بازگشت به تشیع حقیقی و انقلابی را نیروی برای تحقق عدالت اجتماعی قلمداد می کرد. ممنون که تا انتها ما را دنبال کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و سابسکرایب فراموش نکنید. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.